آره درست انجامش بده. حالا اونا رو بردار و بذار اونجا. همه برگاییرم که خراب شدن رو ببر. اونا رو ببر و بهشون آب بده. معلوم نیست چی کار میکنین. اگه حواسم بهشون نباشه اصلا رسیدگی نمیکنی. بردار و ببرشون. سلام علیکم خواهر. حالتون چطور؟ علیک سلام برادر. چه بی خبر اومدین؟ این طرفا بودم، گفتم یه سری به جانان بزنم. کار خوبی کردین. مگه به این بهونه بیاین؟ نه این حرفا چی؟ اختیار دارین. اینجا مثل خونه خودمه. راستش رابطمون از قبلم محکم‌تر شده. جانان خونه است؟ بله بالاست. من میرم ببینمش. حتما. برادر، راستش میخواستم درباره یه موضوعی باهاتون حرف بزنم. بفرمایید. خواهش میکنم بشینین. برادر، من و شما اخلاق رحیم و خوب میشناسیم. اون یکم احساساتیه. جانانو دوست داشت، دوستش هم داره، تا جایی که برخلاف میل ما با جانان ازدواج کرد و فریده رو قبول نکرد. میدونین که چطوری جانانو از اون اوضاع بد نجات داد و آورد توی این خونه لوکس. به نظرم جانانم وظیفه داره که یکم احساسات رحیمو درک کنه و مراقب باشه. فکر میکنم به جای غیر مستقیم حرف زدن بهتره که رک و پوسکنده به منظورتون رو بگی و اینقدر حرفو نپیچونی. اصل مطلب اینه که خیلی با هم دعوا میکنن. منم دوباره آشتیشون دادم، اما خب نمیتونم زیادم به رحیم فشار بیارم. مگه چی شده؟ من متوجه نمیشم. ببین برادر، تو دانشگاه همیشه دخترها و پسرها با هم دوست میشن که کاملا عادیه. اما بعد از ازدواج همه چی عوض میشه. فکر میکنم تو زندگی جانان هنوز چیزی عوض نشده. نامزدیشو با اسکندر به هم زده، اما هنوز اون رابطه رو قطع نکرده. باشه، من حتما در این مورد با جانان حرف میزنم. ممنون.